شوم قربان تو ای مادری جان، فروغ جان من نوری دو چشمان. در این عالم همیشه باش خندان، ایا مادر مکن هرگز گریه. اگر کردی تو گریه شادیم نیست، همه آن خوشی و آزادیم نیست. مکانی هورم و آبادیم نیست، ایا مادر مکن هرگز گریه. تو هستی روشنی اختری من، بری نمراز چشمانی تری من. تو ای بختی پدر هم مادری من، ایا مادر مکن هرگز گریه. کنون فصلی بهاران است مادر، جهان سرسبز و خندان است مادر. ایا مادر مکن هرگز گریه. همان یک طفل گریاند فرشته، لایش به خون دل سرشته. کنون از بحر تو شعر نوشته، ایا مادر مکن هرگز گریه. به نور دیدگانی تو دلم گم میزند مادر، به روی خاندانی تو دلم گم میزند مادر. شبانگه که بر گردون ستاره میزند چشمک، به چشمی مهربانی تو دلم گم میزند مادر. به هر محفل سخن گویم صدای تو رسد بر گوش، به آهنگی بیانی تو دلم گم میزند مادر. به من تو ماری دردی سر فرستادی تا امان باشم، به ارمانی نگاهی تو دلم گم میزند مادر. به نازی من نیازی من دلی درد آشنای کو، به لطفی به خزانی تو دلم گم میزند مادر. کسی مثل تو عاشق نیست به این جان و جهانی من، بمیرم در جهانی تو دلم گم میزند مادر. بهار از تو دلم در خانه تنگش نمی گنجد، به کنج آشیانی تو دلم گم میزند مادر. تو هستی و ما را پروای مهر و مهربانی نیست، به مهر جاویدانی تو دلم گم میزند مادر. زیادند اما بر روز سختی، خالیست جای مادر، خالیست جای مادر. آچه دستانی تو دائم به دعا، آچه رنگ رخت حرف خدا. زیر این چرخی فلک هیچگه نشوم کاش من از آچه جدا. آچه قربانی تویم نیمه جانی تویم، آچه ای آچه جان گردی دامانی تویم. خسته ای لیک نمیگویی به کس، تو به معراج سرانجامی نفس. به تو ای آچه یکی خسته ای من، این جهان تنگ تر از حجم قفس. آچه دامانی تو یک پاره بهار، آچه چشمانی تو یک خانه شرار. التجا دارم ای وای خدا، سایه غم بر سری آچه نیار، سایه غم بر سری آچه نیار. میروم از برت
ای مادرم، مادری زحمتکشم پشتی پرم. میروم دیگر نآیم نزد تو، میشوم غمیور ای تاج سرم. من نکرده‌ام ذره خدمت به تو، زیر خاک همدان که با چشم ترم. قطره ای شیری سفیدت را کنان، کن پهیل مادر خزان این پیکرم. آرزویم بود که در پیری تو را، چو عصا باشم بر هر جایت برم. وقتی بیماری نگه دارد شوم، جان مانده در گرو جانت خرم. ایا مادر هزار احسان به نامت، به آن زحمت به آن لطف و کلامت. نمیگردی فراموش از دل کس، هزاران سجده می آرم به نامت. هر سو مادر تا سرم، خندد چه خوشید به بستر من. آیسته آغوش بهرم شاید، از جان نوایش بهرم نماید. سرمانم اندر با دوش مادر، شیرین‌تر از خند آغوش مادر. به نورش گرچه این خورشید خاور، فراگیرد جهان را سراسر. نمی گردد ولیکن آن برابر، به این پرقوتی با مهر مادر. ای مادری مهربان و دلبند، من از تو هزاران بار خواستم. هست آتش مهر بحر فزن اندر دل هر کدام مادر. آچه دستان تو دایم به دعا، آچه آژنگ رخت حرف خدا. زیر این چرخ فلک هیچ گهی، نشوم کاش من از آچه جدا. آچه قربان تویم نیمه جان تویم، آچه جان گرد دامان تویم. خسته لیک نمیگویی به کس، تا به میراج سرانجام نفس. به تو آچه که خسته من، این جهان تنگتر از حجم قفس. جشن بارمان را به مادران و خواهران و دوستان ارجمندم صمیمانه شادباش و خجست‌آباد میگویم. از خداوند برایشان تندرستی و خوبی و خوشی آرزومندم. امیدوارم که بختشان همواره سبز و شکوفان باشد. بوی جانم فدایت مادری جان، فدای خوشندایت مادری جان. ببخشاید صفای زندگانی، به گوش دل صدایت مادری جان. منم شمع و توی پروانه من، شبم آب و ادایت مادری جان. تمامی هستیم ارزنده باشد، به یک سوز و نوایت مادری جان. مادر جان مهربان، ایدت مبارک. خواهان آنم که همیشه تبسم در لبت هویدا و خوشبختی و سلامتی یارت باشد. آرزوی من همین است که چهره شکوفانی چون گلت جاویدانه با ما فرزندانت باشد. خاک پایت سرمه چشمی سر است، در رضایت جنت پیشی در است. بهر حرمت لایق ما کیست؟ مادر است و مادر است و مادر است. شیر پاکش لذت از کوثر است، از همه شیرینی ها شیرین تر است. بعد حق چون رازق ما کیست؟ مادر است و مادر است و مادر است. هر صدایش بر دل ما جوهر است، الله‌هایش یک کلام دیگر است.
مادر جان مشفق و مهربانم، شما را به این روزی با شکوه و با تنتنه تبریک و مبارکباد میگویم. آرزومندم که خوشبختی و خوش اقبالی همیشه یارتان باشد. از سیمای شما کل مادران وطن و جهان را تبریک و مبارکباد میگویم. زمین و آسمانی من توی مادر، توی مادر. جهانی بیکرانی من توی مادر، توی مادر. در این دنیا که بیرحمی و بیمهری است بنیادش، یگانه مهربانی من توی مادر، توی مادر. غمم را در جهان جستو کسی بهتر نمیداند. به این هم داستانی من توی مادر، توی مادر. زیرویت نور میبارد بروی زندگانیم، چراغ دودمانی من توی مادر، توی مادر. گرم شاعر نمیزادی کجا من شعر میگفتم، غزلهای روانی من توی مادر، توی مادر. مادر، امروز روزی تو است، فردا هم روزی تو است و هر روزی که تو با من هستی و به سوی من تبسم میکنی، آن روز روزی من است. عیدت مبارک مادری زیبایم، به کنج صندلی بنشسته شبها مادری پیرم. تو شاید جامه دامادی می دوزی به صد نیت، که روزی توی دیده در قدیمن بشکنی ارمان، ببینی تا برنگ نو به حسن نوجوانیت، با آن دستان لرزان شرفمندت بمیرم من. نیابد چشم کم بیند به جستن چشم سوزان را، بلرزد دست پر اعجازی تو در قبضه پیری، ولیکن باز می دوزی تو دسترخوان گلدوزی، که روزی معرکه در بین مردم آبرو گیری. چه دنیایی است دنیای امیدی تو ایا مادر، ایا مادر. مادر مادر قدرت دنیا باشد، صد مهر و وفا در دل تو جا باشد. هر کس که به قدر شیر پاکت نرسد، سوگند به خدا خالی دنیا باشد. تو شعری بهترینی من، تو عطری یاسمینی من، تو ماهی نازنینی من، خدایی در زمینی من. ایا مادر فدایت من، بمیرم من برای تو، نه آید کس بجای تو. همه دنیا نمی ارزد به گرد خاک پای تو، ایا مادر فدایت من. به عالم معتبر باشی تو مادر، چو مهر شعله‌ور باشی تو مادر. به دیده جا کنم هر مقدم تو، ابد چون تاج سر باشی تو مادر. مادر جان را نبینم، محزن گنج و نگینم. می دمد این دم خمارم، رو بر رویش باز شینم. طفلک مادر بگوید مادر خود را بجوید، شش قطار اشک یتیمی هر دو رخسارم بشوید. مادرم بود داوری من، غمگسار و یاوری من. کاش یک بار به ناگه می درآمد از دری من. تشنه به دیدار رویش با صدای و گفتگویش، از روی سبز خیالم می نمایم جستجویش. عکس مادر جان به دیوار بنگرم بسیار و بسیار، با زبانی دل به سویش آچه جان گویم به تکرار. اشک ریزد دل زند گم، می کنم با او تلاکم. هر گه بینم زی عکسش سوی من سازد تبسم. مادر مادر قدر تو بالا باشد، صد مهر و وفا در دل تو جا باشد. هر کس که به قدر شیر پاکت نرسد، سوگند به خدا خالی دو دنیا باشد.
زمین و آسمانی من توی مادر توی مادر، جهانی بیکرانی من توی مادر توی مادر. در این دنیا که بیرحمی و بیمهری است بنیادش، یگانه مهربانی من توی مادر توی مادر. دلم را در جهان جز تو کسی بهتر نمیداند، به این هم داستانی من توی مادر توی مادر. زیرویت نور میبارد برای زندگانیت، چراغی دودمانی من توی مادر توی مادر. تا نریزد اشک چشم مادرم مثل بارانهای سیل نوبهار، تا بسبزم چون درختان بلند از فروغ صلح و ملک پایدار. من نهال نوبرم در این وطن، مادرم با مهر جان می پرورد، تا به شاخ سبز خود بار آورده ام، باغبانم هر زمان می پرورد. مادر جانم شهرت و شانم، پاره جانم نبض زمانم، فخر زمانم. مادر جانم مادر جانم. کی مهربان است مانند مادر، کسی نباشد به وی بگابک. مهرش تو بر ما خود یک جهان است، قدری بلندش تا آسمان است. می نویسم شعری نو بر مادرم، مادری در چشم و دل چون گوهرم. مهر او در دیده ای جان من است، مثل خورشیدی پگاهی بر سرم. راه فردایش منور می کند دیده های پر امیدی مادرم. پند او بنمود بر جانم اسد، پند و اندرزش به جان می پرورم.